دوستا و قومای گل سلام. نیکسن یک از صدرای آمریکا است که تقریبا 50 سال پیش که صدر آمریکا جور شده بود، لیکن او یک چندان اقدامات کرد که دنیای امروزی از مرکز شیپ داد یا اثرات شکست تا ھنوز را بلی دنیای امروزی از موثر. کم سے کم دو کلان اقدام شی برای پوری دنیا است، لیکن یک اقدامش که ما هم امروز بینیفیشریش هستم او اقدام شکسته و ما درباره ازو کسته میخوایم بگم. خب بله ما کسته لیستای اقدامات ازور بگم، لیکن پیش ازو کسته باید بیل که مقصد از این ویدیو رو بگم. مقصد از این ویدیو اینه که ما درباره صدر امریکا، یک صدر امریکا که 50 سال پیش بوده درباره ازو کسته گفته، بلکه ما کارھا ازور کسته ما مگم، مطلب سرسری خالی دیتیل نه، ما تاکه مطلب شما هایلایت کن که چی رنگ آدم بوده و از او کست مو د عنوان یک فرد، د عنوان یک اندیویدوال، امی که مطلب شما در گوشنین د عنوان اندیویدوال دان فرد تو از آدم چیز یاد گرفته میتنه. اصل مقصدی از این ویدیو است که مو طرز فکر ازوره یا مطلب طرز استایلی نوت تیکینگ ازوره که مطلب کلیریتی مایند که مثلا تو هوش نه همیشه د ذهن انسان کست مختلف انواع و اقسام خیالات و تخیلات است دیگه. زیادتر از این خیالات و زیادتر از این تخیلات کست نویس است، شور است، یعنی مفید معلومات نیست. پس مو اگر بخوایی که دماغ خور کست کلیر بیلی، نه تاتس ور کلیر بیلی، خیالات کلیر بیلی، خوب صحیح سوچ کنی، خوب د صحیح نتیجه بیرسی، مو کست باید این هنر را داشته باشی که انفرمیشن را یا اهم معلومات را کست از منی شور کست جدا کنی یا منی ریل لایف هم منی چیزا کست. خب تو مو روزانه یک بلوک ریزر یک بلوک کارا منی که لازمی است، بغیر از اون نمیتونی. فر مثال میگم تو میگم ما دیگ ندارم امروز، ما کست بشین دیگ کنم، خو ارجنت یک چیز است که تو ارجنت است باید تو دیگ کنی. یا فر مثال میگم خو یار امروز ما خانه کست میله بیل ما خانه خود صاف کنم، ارگنایز کنم، تو ارجنت چیز است. خو یار ما کست گاڑی می کست تیل کست کم است، ما کست باید دم رخ برم گیس بندختم یا پترول که ما میگم پترول بندختم یا اویل کست چنج کنم. یار ما کچرار کست بیروشتن. مطلب ما یک روزانه کارایی که تو مونی چورز د انگریزی میگه، یا مطلب کارای روزانه که تو کست کدنی، لیکن این کارا خلاص شده ایت نیه. هرچی تو امروز کاسر بوشی صبح واپس کاسای تو میله واپس تو باید شدنی. تو امروز کلاشویی کنم صبح یا لانڈری کنم، د زبان انگریزی ما میگه دوسرے روز بعد یا یک هفته بعد تو واپس مجبوری لانڈری کنی، واپس چیز کنی. امروز تو غسل کنی صبحش کست مجبور دوباره کست غسل کنی، اونایی که کم دهتر غسل نه دوسرے روز بعد مجبور تو دوباره کست باید غسل کنی. خب مثلا کست اگر تو امروز صبح دندوی خو کست بروش کردی مطلب شاو تو مجبور دوباره کست بر. ما خالی یک مثالا رو میدیم، یک چیز است که روزانه است که د ذهن است مشغول نه که تو میگاری ارجنت ما اینی کار کنی، اینی کار کنی، اینی کار کنی، اینی کار کنی، لیکن اون کار کست ختم شدنی نیست نه. بس امی تر دیگه بلو کارهای دیگه هم است، لیکن یک بلو کارا است که اونا منی لایف است تو امپورتنت، ای ارجنت یہ تو باید کنی. تو میگم ما اینال باید کنم دیگه، من یک گنته کنم، من دو گنته کنم، یا امروز تا اختتام روز این کار باید کردنی استم. لیکن این کارا که است تو زندگی تو پیش نموبره، این خالی تو برای مینتیننس است، خالی تو مینتین لایف تو. لیکن ملی لایف انسان باز چیز است که اونا امپورتنت. یعنی مثال طور پر اگر تو میخوای یک هنر یاد بگیری، تو باید برای زو لازمی است تایم تو برو بدر کنی. ارجنت کارا است، لیکن تو باید برای زو مخصوص. اگر تو میخوای منی زو هنر پیشرفت کنی، حالا فرض مثال تو میخوای آرتیست جور شنی یا پینتر جور شنی، دنوان مثال تو باید روزانه ڈرائنگ کنی دیگه. اگر تو روزانه ارجنت کارای تو قص باشه که یار یال ما مندشت یال ما تایم ندارم، ما قص حوصله ندارم که چیزا کنم، بس تو چیکار میشه که او امپورتنت نویز یا او چیزایی که ارجنت است از امپورتنت چیزی که تو را دور انداخت. لیکن اگر تو بگی نه ما باید اول امپورتنت چیز است، ما باید نویس را یا او چیزایی که ارجنت اونار ما باید جدا کردنیم از او چیزی که اهم است برای ما، یعنی اهم ما برای باید ضرور تایم بدر کنم. این چیزا کسته ویت میتنه ما کسته باید ولیزی ما میخوایم گارتی چور ما باید اول کسته تایمز ما بریزی ما بریزی. یا فر مثال تو میگی ما کسته یار منی اینی قص دیر کس ما اینی قص سیوینگ کردنی استم. خوالی که تو وقت تو اون یار تو میگه مازیم ضرورت دارم، مزیم ضرورت دارم، مزیم ضرورت دارم، مزیم ضرورت دارم، نه ارجنت چیز است. خو یار ما یک نو کالا ضرورت دارم، او ما یک نو پنسیل ضرورت دارم،
او گاڑی از ما کسته یک نو تایر ضرورت داره، یار کسته ما کسته یگو چیز کسته دیگه خریدنیم، ما کسته زی خریدنیم، زیم ضرورت دارم، زیم ضرورت دارم، زیم دارم ارجنت. بس تو اون کی از گولی که تو برای سیوینگ اشته تو زو کسته چیزا نمیشه. لیکن اگر تو اول پیسر برو بدرنه، اول برای سیوینگ خو یا اول پیسر تو برای اینوستمنت منی دیگه چیزا تو می خو ای ویت میتنه، ای ویت میتنه، ای ویت میتنه. ما اول باید سیوینگ کنم، اول ما کسته برای اینوستمنت کنم، اول برای ازی که ما مطلب میخوایم خو ما میخوایم یعنی دیگری را حاصل کنم، برای زو تو باید روزانه خواندنی مخصوص باید برای از تایم. مثلا تو اون چیز است که تو دیگری که تو حاصل منی، هنری که تو یاد میگیری، فر مثال گو چیزی که تو میخوای جور کنی، تو اینوستمنت که تو میخوای کنی یا سیوینگ که تو میخوای، این چیزا کست امپورتنت. تو اگر مطلب لیکن یک بلوک چیز است ارجنت نه، تو یار تو باید تایم ماینج تایم خو باید خرج کنی، باید کنم. اگر تو تایم است تو بلی ارجنت چیزا زیاد شد، پیسه تو ریسورسز تو بلی چیزا شد، بس ارجنت چیزا کست تو از امپورتنت چیزا اگر دورش بس. یا فر مثال تو میگی ما باید ما بخوانم، لیکن گو خبری آمای گرم گرم خبری، اگر تو گفتی خوی ارجنت دیگه خبری ارجنت، تو میگی ما باید خبر شنو دنیا در روش کار میشه. لیکن اگر تو تایم خواندوی خورد تو بلی خبری گرفتی که گرم گرم خبری بگیری، خبری سوام تو میتونی دیگه. لیکن چیکار میشه که تو ارجنت چیز از چیزا کسته از امپورتنت چیز کسته تو اگر اینیر دو هول میکس کردی اینا کسته برای چیزه. خب مقصد از این ویدیو کسته هم اینمی است که مثلا کسته مونی چیزار کسته یاد گرفتنی و چطور کسته تو میتونی نگوشیت کنی، نه قد خود کلیریتی مایند بایری قد مردم کسته که تو چیزانی دیگه اینی چیزار کسته مو یاد گرفتنی. خب نیکسن مو کسته میخوای یک آدم یاد بگیری کم سے کم دوارش کسته خبر شنی چند کٹا کارا کی کده که مطلب دنیا از مور کسته تا ھنوز را بلیش اثر انداز شده دیگه کارش کسته او پترو $. خود تمامی از مو امروز شما تمامی نیوز چینل شما بال کنین، هر سوشل میڈیا بال کنین قصه دی دلارایزیشن کسته شیندن امی است که میگه $1 در ویلیش مو پر یا مثال امریکا کسته بریزی که $. مینتین کنه اینترمن انواع اقسام تجزیه و چیزا می تو برای دنیا از مو کسته $. کسته برای دنیای امروزی از مو کسته بسیار کسته اهم گبسته. خو یک زمان کسته پیش از دوری نیکسن کسته امریکا کسته بیکینگ $. امریکا کسته پس پوچی طلا بود، یعنی تو حکومت امریکا وعده میکرد که یار اگر تو اینی $. کسته که تو بیری د بدلیش کسته موتور طلا میدی. او بیکینگ چیزا کسته $. بود کسته اور کسته د چیزا کسته میگفت گولد استاندارد کسته. نیکسن که مات نیکسن گفت نه مو دیگه کسته توی تا نمیتونه که تو $. بیری د بانک امریکا کسته تو بیار خو اینی $. کسته د بدلیزی کسته یا حکومت امریکا بگی خو اینی $. د بدلیزی کسته مرتلا بدی گفت نه دیگه کسته ازی بعد کسته $. کسته بنیاد چی دبلی گولد نی است، بنیاد ازو کسته د بنیاد چی است، د بنیاد اویل است، د بنیاد پترول است. امزو خاطر رو پترو $. کسته دیگه امزو یک کسته چیکار شد که د پیش امریکا خود طلا خو محدود مقدار بود، بس تو کسته $. خو محدود مقدار میتونه چیزا کرد. وقتی که تو رو وردی بلی پرایسی تیل آل خو امریکا خودی امریکا تیل داره، لیکن کانادا هم تیل داره، ونزوئلا هم تیل داره، ایران هم تیل داره، کویت هم تیل داره، متحده عرب امارات هم تیل داره، عربستان هم داره، عراق هم داره. دیگه ملکا که تیل داره اونا که تیل که تجارت نه دمانی دنیا که سودا نه چرکل پشتوانه زو تیل شده. الان که امریکا و تیلار کستن چایش نداره، لیکن چیکار میشه که د بنیاد زو کست چیکار میتونه $. چاپ میتونه. چرکی تو که دیگه مردما که دمانی مارکت میخواد تیل بخره، تو تیل از امریکا نمیخری، تو تیل از عراق میخری، لیکن برای ازو که تیل بخری تو مجبور $. بخری. بزو تیل از عراق خریدار گو ملکی دیگه، لیکن $. د پیش امریکا بز امریکا چکان $. چاپ منه چیکار میشه بجای که طلا داشته باشه اونو کسته پترول دم. خو یک جینیس دیگه، یک جینیس سولوشن است که زحمت از دیگه از وسایل از دیگه کار از زره تجارت هم دیگه امنه، لیکن بنفیت از او کسته د جیبی از تو مورد منی اقتصاد از مورد امزو خاطر کسته منی دنیایی که مو امروز زندگی نی که شیپ منه اور کسته کلان رول چی منیش نکسان یک ازو کار. خب دیگه چیز که مطلب منی دنیای امروزی که مودری بلیزو کسته چطور شیپ شده امروز تمامی کسته قصه زیر منه که یار چاینا کسته یک رایزینگ سوپر پاور است، یک کسته اقتصاد زی در اورتیک نه لحاظ دفاعی کسته قد امریکا اورتیک نه هر چی کس که جیوپولیتیکال والا واقعات که میشه شما د بنیاد نمیشه که یار چین چیکار امریکا کسته چیکار د بنیاد نمزی گبا کسته درو پورا دیسکشن ها کسته میشه. خب شما خبر هستین
که در دور نیکسن کسته، یعنی 50 سال پیش کسته، تبال ماو زیدونگ کسته زنده بود، مطلب کسته امو فاوندینگ فادری جدید چاینا کسته یا انقلاب یا کامونیست چاینا کسته، فاوندینگ فادر از او کسته که ماو زیدونگ بود، او کسته او زنده بود او زمان کسته. او زمان کسته چاینا کسته بسیار زیاد کلان فیمین منیش مادت، مردماش کسته سطحی بسیار کسته غریب بود. منی بیجینگ بسیار کم مردما گاڑی داشت، اکثر مردما بلی سیکل میرفت، دهاتاش زندگیش بسیار بدال بود، مردماش کسته بس چیزا بود. و چاینا کسته کامونیست ملک بود و از دنیا کسته کٹ بود. و در مقابلش کسته سوویت یونین بود. زمان کسته الخو روس مو گپ میزنم، زمان سوویت یونین بود. از زبان فارسی مو شوروی کسته مگی که اتحادیه یک بلوک ملکا بود که کامونیست ملکا بود که پوره سنترال ایشیا بود، یک کلانی سی ایستی یوروپ هم کسته منی شامل بود، قد موجوده روس کسته. خب دیگه آلی کسته اونام کسته شوروی هم کسته کامونیست بود، چاینا هم کسته کامونیست بود. بزی طرف کسته امریکا بود، بز امریکا کسته سخت مخالفی کامونیست بلاک بود. بس دنیا کسته دو تقسیم بود که شما درباره جنگ سرد کسته شنیدین. بس ای اردو کم کسته مخالف یک دیگه بود، یک دیگه کسته بسیار زیاد بلیزی کسته مقابله میکرد. لیکن مسئله چاینایی بود که چاینا هم کامونیست بود، روس هم کامونیست بود، اردوش باید من یک بلاک مو بود. لیکن مسئله چاینایی بود که از این پیش تاریخی روس و چین منیخی تر بوده که از پیش روس بلی چین حمله کرده بوده، علاقای چین را کسته گرفته بوده. بزمزو خاطر کسته چین کسته روس را کسته الان که اردوشی از لحاظی ایدئولوژیکل، از لحاظ عقیدتی، از لحاظ نظریاتی خو یک رنگ بودن، لیکن اردوشی دو مختلف مردم بودن. بس اردوش کسته تاریخش تر بوده که روس کسته حمله کرده چیزا کرده. بس همزو خاطر چینایات چیز میگو، چینایا کسته از روسا کسته از یک لحاظ ترس میخورد، از این لحاظ ترس میخورد. میگو روسا کسته از سری امریکایا کده برای چین از خاطر زی خطرناک است که امریکایا خو اوپنلی مگه یار مو کپیتالیست است، مو کسته قط نظامش مخالف است، مو کسته مغربی ملک است، کلچر از مو مختلف، فرهنگ از مو مختلف است، اقتصاد از مو مختلف است. قدستو خود دایرکتلی ما ما قدستو مخالف استم، تو خبری که مخالفت تو د بنیاد ازو الرت مومنی، اورینت مومنی، تو احتیاط مومنی، محتاط مومنی، تو خبری که یار می مخالف از ماست. لیکن مسئله قدروسی است که او قدستو خو هم فرهنگ دیگه از یک لحاظ هم فرهنگ که ما درو گپ میزنیم که مطلب زبان خو مختلفه دیگه، چاینیز از خود مختلف هیستوری داره، مختلف از لحاظ نظریاتی یک است. اینا هم بولشویک هستن، اونا ماویست هستن، اونا بولشویک هستن، لیکن اردوش کامونیست ملک است. اقتصاد چیه است، چیزیش یک است، نظریهش یک است. بزو موقع خطرناکی ازی است که اینا کسته نظریهش یک است. بز مو خیال که اینا دوست است موست، لیکن اینا یک تاریخ داشته که بلیز مو حمله کرده گرفته. و دیومی است که او خود در عنوان بیگ برادر خیال نه، اونا کسته قبول نداره چاینا را کسته از برابر ملک. اونا هم خوی باید کسته میشه زیر دست باشه. ٹھیک اردویم کامونیست است، لیکن ما بیگ برادر می کسته ینگر برادر، مطلب ما باید گب از ما گفتش لیدرشپ از ما باشه، این باید کسته زیر دست نباشه. بس برای چاینیز کسته قابل قبول نبود، چرا که اونا از خود یک کونه سیویلایزیشن داشتن. اونا کسته بالکل مو سلف سفیشینت ملک بوده همیشه، یعنی مو منیز خود خیلی گلیده دنیای مو بغیر دنیا هم کسته زندگی میتنه. این مطلب تاریخ چیزی از خود یک یونیک هیستوری داره، کلچر داره، یک سیویلایزیشن داره. اونا خو روسی که از بعد ماده د وجود مادن چیزا جوړته خونار خامخا چاینیز کسته قبول نمیکردن از یک بیگ برادر کسته. بس امریکا هم کسته میخواست که یار بگه یار اگر دو ملک جایی که مشه یک طرف شوروی یک طرف کسته چاینا است، یک مطلب بریز مو تریت دیگه کټه تریت. بس مو کسته باید نر چیکار کنی، نار کسته مو باید منیش دو تقسیم کنی. خب رول نیکسن چیز بود، رول نیکسنی بود که اینا کسته چیکار کرد که دروازه چین را واز کرد برای امریکا کسته، یعنی چین و امریکا کسته دروازه تجارتی رو برای یک دیش کسته واز کرد، فرهنگی رو واز کرد. چین را کسته چیزا کرد، کنوینس کرد که مثلا کسته نه دروازه خواست کنه، سرمایه‌کاری امریکایی شد، کارخانه ایزنا کسته اونجا رفت. و امروز کسته او چیکار کرد که ما نمیخوایم پورا دیتیلش پورا تاریخش بگم، ما خالی صرف اینی میخوایم بگم که تو او چیکار شد که چین کسته نه صرف نظام چین بدلی شد، چین کسته حصه آزاد تجارت دنیا کسته شامل شد. امروز چین کسته قصد قدور شد از لحاظ تکنولوژی، از لحاظ پیسه،
از لحاظ فوجی والا کسته، از لحاظ سیاسی قوت هم کسته، از لحاظ فرهنگی هم درو طاقت میگیره که او کسته درو امریکا را کسته قچی درو مقابله نه، درو میخواه امریکا کسته تاپل کنه، امریکا کسته ریپلیس کنه در جای یک سوپر طاقت کسته. خب این کسته دنیای مور کسی دوم نکاره که نیکسن چیزا کرده. خب یک کار دیگه که نیکسن کرده که برای دیگه سی دنیا شاید وخز اهم نباشه، لیکن برای از مو کسته اهم است که ما یک از بینیفیشریش هستم که از او پیش کسته آوای امریکا کسته چرک اندستریز کی بود، کارخانه کی بود، چیزا بود آوار کسته میله کده کارخانه کسته و هوام کسته کلو آلودشته چرکی کارخانه کی میچله پرودکشن امریکا خو مانیفکتچرینگ پاور هاوس دنیا بود دیگه. همین ترکیم روز چین کسته کارخانه دنیا حساب میشه و زمان کسته کارخانه دنیا کسته امریکا بود. بس از خاطر ازو که کارخانه بوده خیلی گلوک دریاهایش میلش داده، جنگلات کسته میلش داده، هوا کسته میلش داده. بس ازو خاطر او کلین اکت کسته، کلین ایر اکت کسته، کلین واتر اکت کسته، بس انوایرمنتال پروتکشن کسته، بس امیتر برای مزدورا کسته یک اوشا کسته چیزا که جرمونه اونا کسته چیکار نه یو چیزا است که هوای امریکا کسته صاف نه. امروز که تو منه شهرهای امریکا مای منه دیهاتاش میگنی هوای صاف کی میگنی یک کلانترین وجهش کسته او قانونا است که نیکسن کسته پاس کردن. یا جای که تو موری دریاها کسته آوش صاف است یا لیک است جیلا است که آوش کسته صاف است. از خاطر او پالیسی است که 50 سال پیش کسته نیکسن کسته جور کرد. یا که مثلا تو دگو جایی که کارخانه کارنی یا فر مثال دگو اسکول کارنی، کالج کارنی، یا گو اداره که تو کارمونی کی مطلب منی زو سیفتی را پریورتی میده، ٹاپ پریورتی میده، سیف انوایرمنت برای کار که تو منی اونا کسته از خاطری چیز است، از خاطری او اوشا یا او پالیسی او چیزا که نیکسن کسته دبنی چیزا کسته اشتد. خب علاوه زی مثلا کسته دیگه پالیسی هم کسته او داشته که مثلا کسته بسیار امپورتنت بوده، مثلا که دیگه او اهمیت زو ختم شده دیگه، تاریخی اکسپایر شده. مثلا کسته جنگ ویتنام رو کسته میخواست کسته ختم کنه، مطلب خط توتال خو نمیشه، مطلب دیگه جای البته جنگ شروع مونه، لیکن باوجود اونزو کسته شروعاتی ختم شده جنگ ویتنام کسته بنیاد ازو کسته نیکسن کسته دمنیش کسته ایشت و یال خو تاریخ ازو اکسپایر شده دیگه. خودشم خبر است دیگه ویتنام و امریکا من سالا است که چیزا نکردن علی کلوز کسته الایز زگلیاس کسته. به هر حال تاریخ ازو اکسپایر شده، لیکن یک ازو اهم کارنامه‌اش او است. در نظر از ما که یک کار دیگه شی که مثلا تاریخ ازو اکسپایر شده او کسته واتر گیت اسکندل مگه که مطلب از خاطر ازو مطلب یعنی صدر کسته از اختیارات خو بار کسته اختیارات استعمال کرده و شما دیتیلش کسته چیزا میتن تو کنی از خاطر ازو کسته صدارت کسته لوز مونه، مطلب می صدارتی چیزی کسته نیکسن کسته لوز مونه از صدر امریکا کسته چرک اختیارات کسته کنه. خب به هر حال ما کسته زیاد نمیخوام شما دوباره یک صدر بگم که چی کارا کرده. مقصدی ذکری از این واقعات از خاطر از است که شما بفهمید که واقعا اهم آدم بوده که مطلب یک پالیسیایی که کده چیزایی که کده 50 سال پیش کده زندگی امروزنی نه صرف مردمان را دمنی پوری دنیا کسته سرانداز میشه بلیشی، بلکه زندگی را دمنی امریکا کسته هم مردمان ھنوز کسته اثرات زور کسته میگنه. خب از نیکسن مو کسته چیز یاد گرفته میتونی. ما تاریخ عزیز خاطر زیر گفتم که یک از این نوتسی که مطلب شما میتونین بله اینترنت کسته بر توخ کنین و قدیس کسته لکایم کده نیکسن کسته میشه تا یلو پیجز داشته رنگیز مور که نال مستند کسته ما نوت خو لکایم تو یک کاغذ پاره مسته ما نوتس کسته که تو لکاینی که یار خو تو دوباره ریزی کلیریتی مایند کسته. بزو نیکسن که مطلب میخواسته که د چاینا بوره اردوش کسته د او زمان این قدر مطلب دو که مخالف یک دیگه بوده که اگر یگو صدر امریکا یگو آدم میخواسته بر قچاینا گب دیگه مردم گا لیبلی کامونیزم بلیزو میزد او کسته پولیتیکل چیزی خزدیست مرافت. لیکن نیکسن از بست که کلو مخالفی کامونیست بود خوچی همیشه گفتد خلافی کامونیست استم خلاف کامونیست وقتی که او مورا مردم بلیزو لیبل نمیزنه که خو یاریر کسته ی خود خورده کامونیستا کسته سودا کرده. پس امزو خاطر گفت it takes a Nixon to go to China دیگه و از خاطر چیز که تو باید دیگه تر آدم باشی که مردم بگه گر تو د چاینا رفتی مردم بله تو لیبل نزد که یار تو چاینیز خریدی تو د جیبی تو در امریکا سودانی د چین کسته. پس اهمیت از این گبر ما میخواستم بگم. بازو میخواست که نیکسن که در چاینا بوره باز یک عادتی خوب چیزا کسته نیکسن داشت کوشش میکرد که خود چی تانای خو قد لیدرشپ دیگه ملکا بر نگوشیت کنه.
کوشش میکرد که دیگه آدما را گرد برچ که دیگه آدم هسته اونا رو کسته زیاد منی چیزا کسته شامل نکنه. او تر چیکار بشه؟ تو تر کسته دیسکشن آسان میشه. نه این فر مثال تو خود یک آدم دیگه که میخوای بوری، اگر تو گرد برت تو دیگه واشه که ور گوش استور بگه و د گوش ازو بگه، چیکار میشه که معامله پیچیده میشه. میشه که دو انسان من یک دیگه اختلاف داره، اگر صرف دو انسان هی من یک کس گفتگو کنه اونا فول د قراری میتونه د راضی بازیشنن یا اونا فول د قراری میتونه د نتیجه برسن. وقتی که دیگه آدم د میدان ماینه بس او کسته نگوشیشن کسته گفتگو پیچیده میشه. د جایزی که مسئله حل شونه مسئله کسته مزید پیچیده میشه. چرا که تو د جایزی که دو نفر یک دیگه راضی کنه، تو مجبور است که یک لشکر او طرف راضی کنی، او هم کسته مجبور میشه یک طرف لشکر راضی کنه. ایگووا کسته د غول مایه. پس همزو خاطر نیکسن یک خوب عادت داشته میشه که میخواست که بوره قد یک ملک دیگه فر مثال که میخواست قد چاینا کنه، مثلا د چاینا که رفت او قد ماوزیدون که استاردوش تناخ کسته شیشت، اگر چی اونا درباره سیاست و درباره چن اونا زیاتر فلسفیانه والا گپ زد، لیکن او چیکار کرد که یخرم میده کرد. یا قد ازو لیونچای چیز بلاش ما نام ازو چیزیش کسته دیاد میکسته نمای درو لیونچای الانچای مترا ما نام شرکت امی چای د غول شست دیگه ما کسته مور نامش زیاد مرفت نام زو کسته د زین از من ما یک ازی سکند تو ماوزیدون کسته بسیار تقدور آدم کسته منی چین کسته د زمانی کسته بود دیگه اوم کسته قد ازوم کسته کوشش نکی مثلا کسته تانا پرایوت کسته نگوشیت کن. یک اینی چیز است که ما مطلب یاد گرفته میتونه که اگر شما میخواین دیگه بزنس دیل منین یا فر مثال میخواین قدگو کسی اختلاف دارین یا مخالفی یگو چیز استین تیم که لیدر کسته پرایوت که من یک دیگه دیسکشن منه چانسی راضی بازی، چانسی اگریمنت، چانسی حل مسائل زیاد است نسبت از اینکه یک لشکر توی طرف میره یک لشکر کسته توی طرف میره. یا اگر انسانا کسته من یک دیگه دو انسان مخالفت منه مخالفت دو نفر که تنها من یک دیسکشن نه د قراری اونا میتونه مسئله حل ریزالو کنه. بس این برای مو یاد یگو چیز است که مو باید پند بگیری یاد بگیری. پرایوت دیسکشن ها پرایوت چیزا کسته راضی بازی پرایوت چیزا کسته لشکر که د غول خوردی دیگه د مارکی وردی یقین کو کسته پیچیده میشه، یقین کو از کنترل شون برو بده بشه، یقین کو چیزا کسته برو بده بشه. خب اصل او چیزی است که وقتی نیکسن میخواست که طرف چین بوره اما نورس شرکت شما میتونین آنلاین سرچ کنین. منیزو کسته یک چیزی که ما کلو خوشی مایه او کسته برای خود یک لیست جورنه what we want لیست جور که سی دنه لیست what we want what they want what we both want. خب ما چیز میخوایم، خب من د چین مورم، امریکا چیز میخواد از چین، چی توقعات داره از چین. پس میگه خب چینا یا از امریکا چیز توقع داره، چیز اهم گباسته که اون از ما میخواد. خب یالی امریکا بگم شمال، چین میگه جنوب، خب از اینا من یک دیگه قسم نمایه دیگه. بس میگه خب اینالی مو کسته اردویز مو کسته چیز میخواد، یعنی مشترکات در که تو د غول میری یعنی رو تو بلیزو که تو فوکس کی منی بس اونگه خو می چیز میخوای مو می چیز میخوای بس اگریمنت کست چیکار میشه اگریمنت کست د غول آسان میشه. هیچ کار تو کلیریتی اف مایند میده. نکی اگر تو کمونیست هستی دیگه طرف کپیتالیست هستی یا حساب کنی یک طرف شیعه یک طرف سنیه اونا من یک دیگه که باید اونا خو نظریاتی بهسانه دیگه اونگه شما غلط هستین شما غلط هستین شما غلط هستین شما غلط هستین هیچ کدومش دید نتیجه میرسه اردوش فول گنت ها بس روا سرخ رویا مسکده دل بد هیچ کدوم شکست در نتیجه نمیرسه. لیکن د جایزی که تو پوزیشن یک آدم توخ کنی نه که مثلا تو بگی یار ما چیز عقیده دارم تو چیز اگر او گفت کمونیست کاپیتالیست است شما تر کردن شما تر ظلم کردن شما این او خود دید نتیجه نمیرسه خالی بحث و دیسکشن نمیشه گو نتیجه نمیرسه. پس اونها میگه د جایزی که تو پوزیشن خوره دفاع کنی تو کسته اینترست کسته دو قول باید بگی خو اونا چیز میخوای مو چیز میخوای اردوی مو چیز میخوای خو حال ما او چیز که ما میخوایم خو اونا راضی نمیشه که ما بیده اون چیزایی که اونا میخوای ما راضی نیم که بیدم. لیکن یک چیزی که هم تو میخوای اونا میخوای مشترکات که دو قول پیدانی خو اردوشم راضی میشه د قراری کسته. پس یک ای چیز کسته برای کلیریتی اف مایند کسته بسیار آسان است نه بسیار کسته خوبه در نظر از ما کسته. و دیگهش که متر ما در منی ویدیو گفتم که ای کسته تکنیکی چی ای تکنیک است که است ای تکنیکی بنجامین فرانکلین است که یک دنه دیگه از امریکایی صدور است. خب او کسته خود و چیکار داشت او خود یک الجبرا کسته خود و جور کرد بزرگ کسته مورال پرودنشیال الجبرا کسته میگم او چیکار میکرد که او کسته میگفت خب ما کسته خود یک دنه لیست جور منم
مطلب ما درباره هر چیز که میخوایم سوچ کنم، درباره هر چیز که میخوایم فیصله جور کنم، از خود که استعمال لیست جور کنم، باز یا فر مثال که استعمال از خود یک کالم جور کنم، باز ما میگم خو این پروز از این چیز است، فایده از این چیز است، کانز از این چیز است، نقصانات از این چیز است. باز ما تو اون هر کدام از نارو وزن برایش میدم. نه مثلا میگم خو اینی پروز است، لیکن هر پروز یک برابر وزن نداره دیگه. بعضی یک است اهمیت چیز زیادتر است، بعضی یک است اهمیت کمتر است. بعضی طرف تو کانز میدی، بعضی تو نمیگه خو اگر یک چیز که است پروز 2 دانه پروز برابر یک کانز میشه یا 3 دانه پروز برابر یک کانز میشه، ما نار پس میدم. مطلب چی است که اینا اهم چیزانی از لحاظ وزن، از لحاظ ایمپورتنت است. ما باید که است اینا نویس است، ما که است پشتی اهم چیزا که است، بریز ما که است چیز است. یک اگر تو یار یک چیز پروز شی وزن چی بسیار بسیار زیاد است، میگه خو این می اهمیت چیز زیادتر است. اهمیت هر چیز که مطلب تو میگه خو اینا که است کانز ازی بسیار کلان است، بسیار وزن چیز زیاد است، میگه خو ایر ما باید نکنم. ای که است نقصان ازی که است بسیار زیاد است. تو خو که است بریز خود یک وزن قائل میشد، برای لیست استام که خو فایده ازی چیز است، نقصانات ازی چیز است، هر کدام بریز دو که است یک وزن قائل میشد. بازار چیز که وزن شست تمام زیاد بود، میگه خو ما باید که است انرژی خوره، وقت خوره، وسایل خوره، ریسورسز خو ما باید بلیزی فوکس کنم. و هر چیز را متر که مطلب تو یا نقصانات ازی چیز، هر چیز که است تمام زیاد نقصان زیاد، میگه خو یاد اینمی اتنشن از ما باید برای امزی کسته باشه، فوکس ازی برای این زیادتر ریسورسز، زیادتر وقت، زیادتر وسایل از مرکز میخواد. تو وزن قائل است برای نقصان، برای فایده. و از تو تمام زیاد هر چیز که تمام زیاد فایده میده، فوکس اتنشن تو. و هر چیز تمام زیاد نقصان میده، فوکس اتنشن است تو ایمیدیتلی کسته برای زیاده. برای زو چیزایی که نقصان دارن لیکن نقصانات از نسبتا وزن چی کمتر است، میگه خو اینا ویت میتنه. اینا که ما لازمی نیست که ما یک وقت و ریسورسز و انرژی چیزا کنم، ما این نقصانات برداشت میتونم نسبت از این نقصان اکټه کسته، یا ما ایر کسته چیزا کنم که ما زیاتر چیزا کنم که پروفیت ازی اهمیت ازی امپورتنت ازی که بسیار زیاد است نسبت ازی که ما یک وقت خور بلیزو نکنم که یک بلوگ از نه یک جکیشتم برابر ازی کسته چیزا نمیده. وسایل وقت از ما کسته یک بلوگ برای ریزه چیزا اگر ما کنم، برای ریزه فایده، برای ریزه امپورتنت چیزا، وقت از ما، انرژی از ما، ریسورسز از ما، وسایل از ما از برای چیز کی فایده شی، بنفیت شی، اهمیت چی زیاد است از برای کسته پس میشه. و همینطور کسته آیزنهاور هم کسته از خود یک میتریکس داشته، بازم کسته می چیزا کی مطلب چیز کسته ارجنت است، همونطور که ما در شروع برایشم کستم که چیز کسته امپورتنت است. خب یک بلوک مردم است، اگر تو فر مثال صدر امریکا است یا فر مثال کسته تو یگو اهم آدم است، یک بلوک مردم یک بلوک مسائل برای تو میره، یک بلوک گوار پیش تو میره، مونږ یار کار از ما ارجنت، مونږ کار از ما ارجنت، اینی گب از ما ارجنت، اینی چیز ارجنت است، اینی چیز ارجنت، اینی چیز ارجنت است. یا اگر تو یک آدم است که یک لیدرشپ پوزیشن است، تو میتونی بابا باشی، تو میتونی استاد باشی، یا خود تو منی لایف از خود هم تو لیدر است، یا تو سربراه یک فامیلی است، یا تو دگو آفیس است، هیڈ است. خود تو خبر است که پیش است تو تایم محدود است، تو 24 घंटे ای داره دیگه، اتنشن اسپین است تو محدود است، تو انرژیت محدوده دیگه. تو 2-3 घंटे قبل یک چیز کار کرده بعد تو منده میشی دیگه، تو توجه دادن نمیتونی، انرژی دادن نمیتونی، وقت تو انرژی محدوده و وسایل تو محدود است. بس یا اگر پیش است تو 100 نفر مایم یار اینی ارجنت، این کار از مرکن، این کار از مرکن، این کار کن، این کار کن، خالی تو من یار اینی 100 نفر قد 100 ایدیا ماده، تو مامیز نام که کار از ما اهمه، کار از ما اهمه، کار از مرکن، کار از مرکن. بزیال اگر تو بخوای کاری تمام کنی، تو مطلب است که تو کاری هیچ کس نمیتونی، تو منده میشی، وقتم شم، ریسورسز تم چیزی تو ضایع میشه، لیکن تو گو کټه کارا نمیتونی، اهم کارا نمیتونی. تو باید تو کنی خو اینجا 100 دنا ایدیا ماده، 100 دنا کار ماده، ما کست بریزی کست تو اونم خو کدام از نه کست ارجنتا، یعنی مردم چور نه جخشون که از ما اهم چیز امپورتنت چیز است که ما اگر وسایل خوره، وقت خوره، اتنشن خوره، بلیزی خرج کن، این ماندگار میشه. تو یک است تو تایم زایم، تو مگیار ما کاری دا نفر کدم، لیکن تو مسئله دا نفر حل کردی، خب تو وقت هم خرج کردی، وسایل هم خرج کردی، اتنشن هم کردی، تو پورا زحمت کشیدی، لیکن دا نفر بینفیت حاصل کرده. لیکن یک وقت است، یک ایدیا است، یک خیال است، یک چیز است که تو مگیار ما اگر بریم زی کنم، امو وقت ما، امی وسایل ما، امی انرژی ما، امی اتنشن که ما کدوم قدم زی کسته زندگی 100 نفر، یعنی مطلب است که تو اینجام کار کرده، زحمت خود تو میتونی تو دا نفر بینفیت بدی، یا تو اینجا زحمت کشیده، وقت و ریسورسز کده، کارای تو کده و کارای تو ماندگار بده،
100 نفر کرده. خب بنفیت از دا برابر است. و میتونه جنریشنل والا کار باشه، کار باشه که ماندگار باشه، که نه صرف این نسل بلکه نسل‌های آینده هم که است از او فایده حاصل کنه. پس اینی در نظر از من اینا که بسیار اهمه که ما بفهمیم که یار چیز ارجنت است، چیز که امپورتنت است. مطلب تو 100 نفر پیش از تو کار آماده، تو که 10 نفر کار شرکته، تو الان باوجود که پورا وسایل خرج کرده، پورا تایم خرج کرده، پورا ٹینشن خود ده، 90 نفر دیگه که تو ناراض مند. یعنی مطلب 100 نفر مایه تو میگه خب ما که میخوایم تایم، لیکن از منی تو میگه یک کار است، یک کار است که میتر کار یک نفر باشه، لیکن میگه اگر ما یک کار کنم نه صرف که 100 نفر دیگه بنفیت نه بلکه جنریشنل است. شاید 99 نفر دیگه است ناراض شدن، میگه یاری کارا از مور نکرد، یک است مور تایم نداد، این مور وقت نداد، یک است پیسې از مور طرف از مور توجه نداد، یک است مغرور است، یا یک است فرم سال ای تر است یا او تر است. لیکن تو خبر است که یار ما اگر این کار که مونومی کار از ما که 100 نفر دیگه، چرا وسایل تو محدوده، وقت تو محدوده، ټیلنت تو محدود است، انرژی تو محدوده، اتنشن تو کست محدوده. لیکن تو خبر یار ما کدوم بشک 99 نفر دیگه ناراض میشه. لیکن یزی چی کار میشه که بنفیت ازی نه صرف 100 نفر دیگه ملام شه بلکه جنریشنل دیگه میشه. پس همزو خاطر وقتی که تو چای که زمانه شخصی زندگی تو باشه، چای که فرم مثال تو منی لوکل لیدری، تو مطلب بابایی، تو ایکی، تو تیچری، تو که است یه گو آفیس اختیار تو گو بزنس اونر استی، به هر حال در هر پوزیشنی که تو استی تو خبری که ریسورسز تو، وسایل تو، وقت تو، اتنشن تو، انرژی تو، ټیلنت تو محدود است. و همزو خاطر تو باید که است بفهمی که هر چیز ارجنت، چیز که است امپورتنت است. و برای ازو که یک میتریکس که جور کنی، برای ازو که است وزن بدی، در نظر از ما که است تو میتنی تو کن که هر چیز نویس است، چیز انفورمیشن، چیز واقعی اهمه، چیز واقعی که است ارجنت است. اینو دیفرنشییت کن. خب دوستا که است ما وقت مورد دیگه ضایع نمونم، در نظر از ما که است میقص کافی است. لازمی است که یک گلوک شما که است شاید قد گوایز ما اگری نکن. اگر شما که است اگری نمونین مر بگین که خو چرا ریزن چی، ما که است میخوانم خوشحال میشم. و اگر شما بهتر ایده دارین یا سیمیلر ایده دارین که مطلب میتونه یک گلوک مردم ازو بنفیت حاصل کنه، مردم ها فایده ملاوشنه، دزما که است بیرسي ما که است خوشحال میشم. یا اگر شما گو سوال دارین، گو اعتراض دارین، هم که است لکایی کن. بشک شاید ما گوتیم جواب ندم، چرا که وقت از ما محدود است، لازم معذرت خواه هستم، چرا که ما پرسنل لایف از خود خورم باید خیالش بیلم دیگه. وقت محدود ایترسته که ما میخوانم، شاید میگم یار اگر ما جواب بدم یک آرگومنت شروع میشه که تایم شما زایم شه، تایم شما زایم شه، گو خاص نتیجه کسته بریز کسته برو در نمیشه. ایتنی که ما کامنتار نمیخوام، ما کامنتار میخوام، ضرور کامنت کنین، ما خوشحال میشم. کامنتار ما ضرور میخوانم، لیکن ما کسته پرایورتایز منم. خب چیز اهم، چیز کسته زیاد اهم نیه. مطلب ایت نیست که کامنت شما ونین اهم نیه برای ما، اهم است، لیکن برای مردم، برای این جنرال آیا مثلا واقعا ارزش هر چیز که اگر ما بینگم یار می کامنت واقعی ارزشم زیر در کی د کلو مردم بیرسه، ما ضرور دوباره زو کسته ویدیو کسته جور کنم. دوستا کسته خیال خبیلن، روزتم تون روزشم خوش، شاوتم تون شاوشم خوش. یه جان تشکر.